سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. به کانال نسی کوکینگ خوش اومدین. امیدوارم که از آموزش این قسمت لذت ببرین. خب همونطور که نگاه کردیم دیدیم که من اول پیاز ریختم، گوشتم ریختم، ماشتر دادم و قرچوبه ریختم و یه نمایم بود سیب ریختم که یکم گوشت تغییر رنگ داد. لفه ها رو که از هم کردم بهش اضافه میکنم. خب من لپه ها رو که ریختم آبم اضافه کردم، دیگه درشون میذارم تا بپزه دیگه. خب من ربم اضافه کردم دیگه، دوباره در قابل من میذارم که بپزه. خب من این پرک لیمو هم اضافه کنم و دیگه درشون میذارم تا بپزه. مهمترین چیزم برای قیمه که من استفاده میکنم چوب دارچینه که طعم خیلی خوبی به غذا میده.